سلام خدمت دوستان عزیزم. مجید رمضانی هستم، مدرس و نوازنده گیتار. امیدوارم حالتون خوب باشه. امروز میخوام راجع به یک قطعه مهم تاریخی باهاتون صحبت کنم به اسم کانسیون دل امپرادور اثر لوئیس د ناروایز. عرض کنم خدمتتون که این قطعه برمیگرده به دوران رنسانس و با هم میخوایم توی یک سفر تاریخی به اون دوران بریم و ببینیم اصلا توی این دوران رنسانس چه اتفاقاتی افتاده، با آهنگساز آشنا بشیم، با شرایط سیاسی اون دوران آشنا بشیم و در آخر من قطعه رو براتون آنالیز میکنم و براتون اجرا میکنم. یه سفر جادویی میخوایم با هم دیگه بریم در تاریخ. امیدوارم با من همراه باشید و دوست داشته باشید. خب دوستان عزیزم، اولین جایی که با هم دیگه میخوایم بریم دوران تاریخی این قطعه است. دوره تاریخی این قطعه برمیگرده به دوران اوج رنسانس، قرنی که اروپا شاهد انقلابی در هنر معماری و موسیقی بود. این دوره زمانی بود که انسان به مرکز جهان اندیشه تبدیل شد و هنرمندان و دانشمندان تلاش کردند زیبایی را با خلاقیت و علم ترکیب کنند. در اصل میشه گفت رنسانس عصر بازگشت به ارزش‌های کلاسیک یونان و روم بود و یکی از بارزترین ویژگی‌های شکوفاییش در موسیقی و هنرهای تجسمی و اصلاحات دین بود. خب توی یه همچین دورانی که میشه بگیم دوران سال 1500 تا 1600 میلادی است، هم دوره میشه مثلا با دوره شاه اسماعیل صفوی ما. لوئیس د نارویز به دنیا اومد و تو اون دوران زیست. لوئیس د نارویز یا لوئیس د ناروایز آهنگساز و ویولا نواز اسپانیایی یکی از چهره‌های برجسته موسیقی رنسانس بود. او به عنوان یک موسیقیدان در دربار کارول پنجم امپراتور مقدس روم خدمت میکرد. ناروایز در هنر تنظیم و بازنویسی موسیقی استاد بود و توانست قطعاتی خلق کند که امروز نیز به عنوان شاهکارهای بی‌نظیری شناخته می‌شوند. کانسیون دل امپرادور یا ترانه امپراتور از جمله این آثار است که آن را با الهام از یک آهنگ محبوب آن زمان تنظیم کرد. ببینید دوستان، لوئیس د نارویز یعنی یک جورایی ارنجمنت بود، یعنی کارش تنظیم بود. مثلا یک ملودی توی اون دوران مثلا میشنید، ملودی با ارزشو، اونو میومد برای یک سازی مثل ویولا اینو تنظیم و بازنویسی میکرد، به شاخ و برگ میداد بر اساس ویژگی‌های موسیقی اون دوران. اما چرا این قطعه اینقدر خاص است؟ پاسخ در رابطه نزدیک بین ناروایز و امپراتور کارول پنجم نهفته است. کارول پنجم که امپراتور مقدس روم و همچنین پادشاه اسپانیا بود، علاقه شدیدی به موسیقی داشت. این قطعه به طور خاص برای او تنظیم شد و گویای سلیقه موسیقیایی خاص اوست. کانسیون دل امپرادور نمادی از شکوه و عظمت دربار امپراتوری مقدس روم است، جایی که هنر و سیاست دست در دست هم داشتند. ببینید این آقای کارول پنجم پادشاه سه تا، یعنی بخوام بهتون خیلی ساده تر بگم، پادشاهی سه کشور بهش ارث رسیده بود. یکی امپراتور مقدس روم بود که خود این امپراتوری مقدس روم مجموعی از کشورهای مختلف امروز ما میشن، مثل آلمان، ایتالیا یا جای دیگه. یکی پادشاه اسپانیا بود و یکی هم پادشاه اتریش. اینا رو به خاطر بصرت‌هایی که داشتن، پدرش فیلیپ زیبا و مادرش اسمش درست به خاطرم نیست، اینا هر کدوم میراث یک خاندان سلطنتی یکی از این کشورها بودن. با وصلتی که کردن، اینا هم از سمت مادرش بهش ارث رسیده، هم از سمت پدرش. حالا ارتباط این قطعه با هنرمندان بزرگ آن دوران. این قطعه همچنین با هنرمندان دیگری مثل جوسکن دپره مرتبط است. آهنگ اصلی این قطعه بر اساس آن ساخته شده، توسط جوسکن، یکی از بزرگترین آهنگسازان دوران رنسانس، نوشته شده. پس اینجا چی میفهمید؟ ببینید این قطعه‌ای که کانسیون دل امپرادور، این ملودی برای آقای جوسکن دپره بوده. خب و آقای نارویز این قطعه رو برای ویولا تنظیم کرده و باز آفرینی کرده.
یعنی یک جورایی الهام گرفته به شاخ و برگ داده. این نشان می‌دهد که چگونه موسیقیدانان آن زمان از آثار یکدیگر الهام می‌گرفتند و آنها را به شیوهی خلاقانه بازآفرینی می‌کردند. پس در این بهتون میگم که یعنی یک جورایی الهام گرفتن و کپی کردن، شاخ و برگ دادن توی اون دوره که ویژگی‌های خلاقانه حساب می‌شده. حالا ما امروز به این مثلا هر کسی که این کارو می‌کنه میگن کپی کرده، در حالی که نه، این الهام میگرفت. این یک کار بسیار مرسومی بوده تو موسیقی از گذشته تا به امروز، نه تنها تو موسیقی، در شعر. مثلا حافظ خود ما اخاجوی کرمانی الهام گرفته از نمیدونم حتی یزید خلیفه مسلمانان بنی امیه، از شعر اونم الهام گرفته و این کار غلطی نیست که به قول پاکو دلوسیا موسیقیدان بزرگ اسپانیا و نوازنده بزرگ فلامنکو میگه موسیقیدان خوب موسیقیدانیه که خوب بدزده و قطعه رو برای خودش بکنه و یه چیز جدید از توش ارائه بده. حالا بریم سراغ اهمیت فرهنگی و هنری این قطعه. امروز که این قطعه را اجرا میکنیم به نوعی سفری داریم به عمق تاریخ. صدای این موسیقی نه تنها نوای زیبایی از گذشته است، بلکه یادآور این است که هنر میتواند قدرتی فراتر از مرزهای زمان و مکان داشته باشد. امیدوارم با اجرای این قطعه شما هم مثل من لذت ببرید و عمیق‌تر با دنیای موسیقی رنسانس آشنا شوید. بیایید سفری کنیم به قلب این دوران با شکوه. امیدوارم از برنامه تا الان لذت برده باشید. بریم اجرای قطعه.
مرسی که با من همراه بودید. امیدوارم این قطعه لذت برده باشید. راستیتش من تا اهل صحبت کردن خیلی نیستم و این اولین برنامه‌ای بود که براتون این مدلی ساختم. امیدوارم هر نقصی بود ببخشید منو و انشالله که در آینده بهتر خواهم شد. و اگر از این اجرا و این برنامه لذت بردید، اگر مایل بودید لایک و سابسکرایب فراموشتون نشه. مخلصتونم. بدرود.